باورتون نمیشه که این شیرینی نارگیلیای فوق‌العاده خوشمزه و بازاری رو بشه بدون فر و همزن آماده کرد. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. شیرینی نارگیلی فوق‌العاده نرم و خوشمزه با یک بافت آدامسی براتون آوردم که این رسیپی رو من چندین بار به انواع مختلف امتحانش کردم تا بالاخره تونستم پیدا کنم طریقه پخت این شیرینی رو داخل تابه. بریم که با هم درستش کنیم. قبل از هر چیز اگر زیرنویس ویدیوها مانع دیدن ویدیو میشه، شما میتونید از بالا سمت چپ گزینه CC رو غیر فعال کنید تا زیرنویس ها برای شما نمایش داده نشه. 160 گرم پودر قند رو از الک حریر رد میکنیم و داخل ظرفمون میریزیم. پودر قند باید کاملا نرم و لطیف باشه. 2 عدد سفیده تخم مرغ معادل 70 گرم سفیده رو داخل ظرف میریزیم و با همزن دستی هم میزنیم تا زمانی که مواد ما یه مقدار حجیم و رنگش روشن بشه. این رسیپی انقدر فوق‌العاده و بدون قلقه که مطمئنم اگر یه بار امتحانش کنید عاشقش میشید. فقط تمام نکته هایی رو که داخل این ویدیو میگم رو حتما رعایت کنید، قطعا نتیجه خیلی خوبی میگیرید. اگر از همزن برقی خواستید استفاده کنید 1-2 دقیقه باید این مرحله رو بگذرونید، اما اگر از همزن دستی استفاده میکنید 3-4 دقیقه خوب هم بزنید تا موادتون به این شکل در بیاد. 100 گرم پودر نارگیل پرچرب رو اضافه میکنیم و هم میزنیم. پودر نارگیل حتما باید پرچرب باشه و از پودر نارگیل خشک استفاده نکنید. اگر دوست داشتید که سطح شیرینیتون یه مقدار براق‌تر باشه، حتما پودر نارگیلتون رو داخل آسیاب 1-2 پالس بیشتر خورد کنید. 1 قاشق غذاخوری آب لیمو تازه رو داخل ظرف میریزیم و در حد مخلوط شدن مواد رو هم میزنیم. همونطور که گفتم به قدر این دستور امتحان شده و عالی هست که با خیال راحت میتونید امتحانش کنید. 75 گرم روغن مایه رو که من روی حرارت قرار دادم تا کاملا گرم شده و نزدیک به داغ بودن بود، کم کم به این مواد اضافه میکنیم و خیلی سریع هم میزنیم. دقت کنید که به یک باره اضافه نکنید که سفیده های تخم مرغتون میبنده و بافت شیرینی شما رو خراب میکنه. خیلی کم کم باید این کار رو انجام بدید و سریع باید هم بزنید. موقع ریختن روغن به هیچ عنوان از هم زدن دست بر ندارید. قبل از اینکه کارتون رو شروع کنید شعله پخشکن رو روی حرارت متوسط گاز قرار بدید و یه تابه یا قابلمه‌ای که میخواید داخلش این شیرینی‌ها رو بپزید رو هم بذارید روی شعله پخشکن تا خوب داغ بشه. مواد رو من میریزم داخل قیف و اونها رو داخل سینی یا ظرفی که میخوام بذارم داخل فر یا داخل تابه پایپ میکنم. من یک کاغذ روغنی کف سینی پهن میکنم. بهتره که از 2 لایه کاغذ روغنی استفاده کنید. اگر موادتون خیلی شل بود بهتره که 1 قاشق غذاخوری آرد برنج بهش اضافه کنید. پودر قند روی موادتون بپاشید و بعد هم بذارید داخل تابه. من چند تا سنگ کوچیک داخل تابه گذاشتم. از یک تابه یا قابلمه‌ای که کهنه هست بهتره استفاده کنید. ظرف شیرینی رو روی سنگ ها میذارم. دقت کنید که حتما باید تابه یا قابلمه‌تون داغ باشه. زمانی که دستتون رو نزدیک تابه میکنید حرارت باید بزنه. بعد یه دم کنید دور درب قابلمه بپیچید که به هیچ عنوان هوا به داخل تابه یا قابلمه‌تون نفوذ نکنه. حرارت باید از متوسط رو به پایین باشه، اما خیلی کمش نکنید. خیلی زیاد هم نباشه که شیرینیاتون زود میسوزه. مدت پختش هم بین 15 تا 20 دقیقه بستگی به شعله شما داره. زیر شیرینیاتون که طلایی شد دیگه از داخل تابه باید شیرینیاتون رو در بیارید. پیشنهاد میکنم که برای اطمینان از نتیجه کار حتما یه دونه شیرینی رو اول امتحانی بذارید. اگر شیرینیتون خیلی پهن شد بهش آرد برنج اضافه کنید. اگر ترکش کم بود پودر قند بیشتری روی شیرینی بپاشید و به طور کل مدت پخت و میزان حرارت دستتون بیاد.
و بعد از اون مابقی شیرینی ها رو بپزید. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی نهایت سپاسگزارم. تا یک آموزش دیگه، خدا نگهدار.